امشب در 24 تنش بی سابقه بین ایران و آمریکا. وزیر دفاع ایالات متحده گفته واشنگتن حمله به نیروهاش رو تحمل نمی‌کنه. وال استریت ژورنال میگه آمریکا در حال بررسی حمله به مواضع شبه نظامیان در ایرانه. حمله راکتی تازه به پایگاه آمریکایی الشدادی در شمال شرق سوریه. همزمان رسانه‌های این کشور از کشته شدن مستشاران ایرانی در حمله اسرائیل خبر دادند. تحریم‌های جدید بریتانیا و آمریکا در مقابله با شبکه ترور خارج از کشور جمهوری اسلامی. بریتانیا میگه این اقدام در واکنش به تهدیدها علیه خبرنگاران ایران اینترنشنال انجام شده. وزارت دادگستری آمریکا هم یکی از افراد وابسته به سپاه رو به ارتکاب یک طرح قتل متهم کرده. سازمان عفو بین‌الملل گفته از اعدام 4 زندانی سیاسی کرد در ایران وحشت زده شده. 7 سازمان حقوق بشری هم خواهان اعتصاب سراسری مردم کردستان شدند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در پی کشته شدن 3 سرباز آمریکایی در اردن، شماری از جمهوری‌خواهان از دولت بایدن خواستار حمله نظامی به ایران شدند. کاخ سفید اما گفته به دنبال جنگ نیست و به حمله پهپادی نیروهای نیابتی تهران به پایگاه برج 22 در زمان مناسب و به شیوه خودش پاسخی درخور خواهد داد. مقامات واشنگتن به روزنامه وال استریت ژورنال گفتند نیروهای آمریکایی نتونستند جلوی این حمله مرگبار رو بگیرن، چرا که اون رو با یک پهپاد آمریکایی در حال بازگشت به پایگاه اشتباه گرفته بودند. یک مقام وزارت دفاع آمریکا در این گزارش گفته واشنگتن هنوز مدرک نیافته که نشون بده این حمله رو تهران سازمان داده. با این حال در همین گزارش مقامات دیگر آمریکایی گفتن واشنگتن در حال بررسی حمله به مواضع جمهوری اسلامی در عراق، سوریه و همینطور خاک خود ایرانه. در حمله به پایگاه آمریکا در اردن 3 سرباز کشته و دست کم 34 نفر دیگه زخمی شدند. این پایگاه در مرز با سوریه واقع شده و میزبان 350 پرسنل ارتش و نیروی هوایی آمریکاست. ساعتی پیش لوید آستین وزیر دفاع آمریکا در نشستی با دبیرکل ناتو گفت حمله به نیروهای آمریکایی رو تحمل نمی‌کنه و همه اقدامات لازم برای دفاع از سربازان آمریکایی انجام میشه. اجازه دهید ابتدا خشم و اندوه عمیق خود را نسبت به کشته شدن 3 سرباز شجاع آمریکایی در اردن و زخمی شدن سایر نیروها ابراز کنم. رئیس جمهور و من هرگز حمله به نیروهای آمریکایی را تحمل نمی‌کنیم و همه اقدامات لازم را برای دفاع از آمریکا و نیروهایمان انجام خواهیم داد. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، بالای 100 خورده بار در این چند ماهی که از حمله 7 اکتبر میگذره گروه‌های نیابتی ایران به منافع آمریکا در منطقه حمله کردن، ولی این یکی بسیار متفاوت هست. 3 آمریکایی کشته شدن و الان فشار بسیار زیادی بر دولت بایدن هست که اقدامی به مراتب جدی‌تر از اقدامات گذشته در مقابل تهران نشون بده. خب بعضی از جمهوری خواهان میگن با سیاستی که دولت بایدن پیش گرفته بود در قبال جمهوری اسلامی دیر یا زود این اتفاق میافتاد. بالاخره همونجور که شما گفتید 150 تا حمله انجام شده. یک کسی 150 بار سنگ پرت کنه به یه ساختمون میتونه توقع داشته باشه بالاخره یک آسیبی بهش وارد بشه و الان هم اون چیزی که نشریه وال استریت ژورنال میگوید این است که به هر جهت این گروه‌های نیابتی توانستند در واقع با یک پهپاد آمریکایی به سمت اون پهپاد اومدن نزدیک شدن، در حالی که اون نیروهای آمریکایی در پایگاه منتظر فرود اون پهپاد بودن ناگهان مورد حمله قرار گرفتن. بنابراین سیستم‌های دفاعی اون پایگاه خاموش شده است. یعنی راهی پیدا کردند این نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی بعد از مدت‌ها که نگاه کردند به این 150 حملات که بفهمن نقاط ضعف این سیستم دفاعی چیست. اگر ما فکر کنیم برگردیم به تاریخ عقب می‌بینیم القاعده هم از همین تکنیک استفاده کرد برای اینکه بخواد حملات به برج‌های دوقلو رو انجام بده. چقدر بارها و بارها سعی کردن حمله کنن به جاهای مختلف، سعی کردن حتی پیام‌های دروغ میدادن که میخوان حمله کنن به جایی، فقط میشستن نگاه میکردن ببینن کدوم نیروها میان، چگونه اونجا رو سعی میکنن حفاظت کنن که نقاط ضعفش رو پیدا کنن. و اینجا در کنگره از همون روز اول فردا در برنامه تو در ایران اینترنشنال سناتورهای مختلفی که ما اینجا باشون صحبت کردیم اکثرا جمهوری‌خواه یکی پس از دیگری میگفتند این وضعیت وضعیتی است که نیروهای آمریکایی رو در معرض خطر قرار میدهد. آیا این تراژدی بود که میتونست جلوش گرفته بشود؟ امروز آقای جان کربی در سخنگوی شورای عالی امنیت ملی آمریکا در کنفرانس مطبوعاتی در کاخ سفید که بسیار
عصبی به نظر می اومد. پاسخ بسیاری از خبرنگاران رو نداد. با 2-3 تا از خبرنگارا وارد مشاجره شد سر همین داستان ایران. یکی دو تا از خبرنگارا شروع کردن سوالاشون داد زدن در حالی که آقای کربی داشت حرف میزد و حرف همدیگه رو قطع کردن و آقای کربی پشت سر هم گفت نمیخواد بگوید مرحله بعدی چه اتفاقی بیفتد. از روی اون سکوی مطبوعاتی نمیخواد وارد جنگ لفظی با جمهوری اسلامی بشود. پشت هم میگفت که خواهان جنگ با جمهوری اسلامی نیست. بعد خبرنگارا پرسیدن خب پس منظورتون این است که به خاک ایران حمله نخواهید کرد؟ اگر شما میگویید خواهان جنگ با جمهوری اسلامی نیستید، میگویید تمام این نیروها رو گذاشتید تو اون منطقه، خواهان جنگ با هوتی ها نیستید، هوتی ها شلیک میکنن به آمریکایی‌ها، آمریکایی‌ها شلیک میکنن به هوتی ها، به چشم ما که شبیه جنگ میآید. ولی الان اگر دارد آقای کربی میگوید که ما نمیخوایم جنگ رو گسترش بدیم، خبرنگاران ازش میپرسیدن پس منظورتون اینه که به خاک ایران حمله نخواهید کرد؟ و اینم یک چیزی است که بخش دیگری از دموکرات ها، مخصوصا دموکرات های چپگرا اینجا در طول 24 ساعت اخیر گفتن. ما راجع به انتقادات صحبت کردیم، سناتور تام کاتن، سناتور لینزی گرام، سناتورهای دیگری، جان کورنین از تگزاس، اینا همه الان میگویند که به تهران باید حمله کرد، به ایران باید حمله کرد، به مواضع پالایشگاه‌های نفتی جمهوری اسلامی باید حمله کرد. از اون طرف هم شما میشنوید دموکرات‌های چپگرا، مثلا خانم باربارا لی از دولت بایدن انتقاد کرد، گفت تمام این اتفاقات به خاطر اینکه دولت بایدن حمایت بیچون و چرا کرده است از اسرائیل و اون چیزی که ایشون نسل کشی در غزه خواند. گفت الان هم دیر نشده است، دولت بایدن میتونه حمایتش از دولت اسرائیل بردارد، این حملات متوقف خواهد شد. هستن دموکرات‌های دیگری هم که میگویند این یک طعمه است، جمهوری اسلامی این رو قرار میدهد این گروه‌های نیابتی و این حملات رو به امید اینکه وارد یک جنگ مستقیم با ایالات متحده بشود. و حتی یکی دو تا از نماینده‌های دموکرات من دیدم امروز در مصاحبه‌هایی که انجام دادن در کنگره میگفتن خب چرا اون جمهوری خواهانی که خیلی علاقه دارن به جنگ با تهران پسران و دختران خودشون رو نمیفرستن به جبهه‌های جنگ تا بخواهن برن با جمهوری اسلامی درگیر بشن؟ به هر جهت واضحاً الان 24 ساعت گذشته است از این حملات، هنوز مشخصاً دولت بایدن نتونسته بگوید به همه ما که چه خواهد کرد. آقای بایدن هنوز با مردم آمریکا صحبت نکرده است راجع به این قضیه. در یک کارزار انتخاباتی در کارولینای جنوبی 1 دقیقه سکوت کرد به خاطر اون 3 سرباز کشته شده. نه بایدن خیلی جدی گرفته شده تا حالا پاسخاش و نه اینجا در کنگره به نظر میاد که قانونگذاران ایرانی قانونگذاران آمریکایی قانع شده باشند از پاسخهای دولت بایدن. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. در ادامه واکنش‌ها به حمله پهپادی به پایگاه آمریکایی برج 22 در اردن و نگرانی درباره گسترش درگیری در خاورمیانه، نیکی هیلی نامزد انتخابات ریاست جمهوری آمریکا گفته اگه دولت بایدن تحریم‌ها علیه ایران رو برنمی‌داشت چنین حملاتی علیه سربازان آمریکایی صورت نمی‌گرفت. بدون حمایت ایران حماس وجود نمی داشت، حزب الله وجود نمی داشت، حوثی‌ها و نیروهای نیابتی تهران در عراق و سوریه یا اونایی که به مردان و زنان نظامی ما در اردن حمله کردن هم وجود نمی داشتند. بایدن چه کرد؟ تحریم‌ها علیه ایران رو لغو کرد و به چین اجازه داد تا حداکثر نفت رو خریداری کنه و خزانه ایران رو برای انجام همه این اقدامات از جمله آنچه در اسرائیل یا عراق و سوریه یا آن چیزی که حزب الله در لبنان انجام میده پر کنه. همه اینها به خاطر جو بایدنه. آرش کمی پیشتر اشاره کرد به صحبت‌های جان کربی. همین دقایق پیش سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید صحبت می‌کرد و گفت پنتاگون در حال جمع‌آوری اطلاعات بیشتر درباره حمله به برج 22. آقای کربی گفته آمریکا خواهان تشدید تنش نیست، اما آنچه لازمه برای محافظت از خودش و نیروهاش انجام میده. این سربازان در حال انجام یک مأموریت حیاتی در منطقه با هدف همکاری با شرکای ما برای مقابله با داعش بودند و حتی در حالی که وزارت دفاع در حال جمع‌آوری اطلاعات بیشتری در مورد این حمله است، این مأموریت باید ادامه پیدا کند. مأموریت علیه داعش عملیاتی جداگانه و متمایز است. ما به دنبال جنگ دیگری نیستیم، ما به دنبال تشدید تنش نیستیم، اما قطعاً آنچه را که لازم است برای محافظت از خود ادامه این مأموریت و پاسخ مناسب به این حملات انجام می‌دهیم.
رئیس جمهور دیروز 2 بار با تیم امنیت ملی ملاقات کرده و امروز گزینه‌های پیشرو را بررسی می‌کند. همانطور که او دیروز گفت ما به این حمله پاسخ خواهیم داد. ما این کار را طبق برنامه خود در زمان مناسب به شیوهی که رئیس جمهور به عنوان فرمانده تصمیم بگیرد انجام می‌دهیم. ما همچنین این کار را با آگاهی کامل از این واقعیت انجام خواهیم داد که این گروه‌های مورد حمایت تهران جان سربازان آمریکایی را گرفتند. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، ترجمه حرفای آقای کربی دقیقاً چه هست؟ از یک طرف میگه دنبال افزایش تنش نیستیم، دنبال جنگ با ایران نیستیم، ولی در زمان و مکان مناسبش پاسخ میدیم. یعنی چه؟ ترجمهش همون چیزی که در این 45 سال و دولت‌های مختلف دیدیم، این که واقعا راه حل ساده‌ای و هیچ کدوم از رؤسای جمهور از جمله آقای بایدن و به خصوص در وضعیت فعلی وجود نداره و واقعا آمریکا بین دیوار و سنگ گیر کرده که چطور باید این وضعیت رو مدیریت بکنه که قرار نباشه گرفتاری بیشتری در خاورمیانه داشته باشه و از طرف دیگه جوری هم نباشه که ایران و نیروهای نیابتی فکر بکنن که هی میتونن یک قدم بیان جلوتر و هنوز به نظر نمیاد که به یک نتیجه رسیده باشن که در عمل بتونه واقعا خط قرمزها رو سر جای خودش برگردونه و یک بازدارندگی رو ایجاد بکنه. من فکر می‌کنم ترجمهش اون استیصالی هستش که الان در دولت آقای بایدن وجود داره. ولی به نظر میاد خط قرمز رو جمهوری اسلامی داره ترسیم میکنه. اینطور نیست؟ یعنی از همون اول که به پایگاه عین الاسد حمله کردن خیلی ها اون موقع متعجب شدن ولی گفتن خب پیام دادن به آمریکایی از طرق کانال‌های دیپلماتیک مختلف، واکنشی از به کشتن قاسم سلیمانی، خیلی خب برای همین مدارا کردن. ولی الان از 7 اکتبر به اینور می‌بینیم بالای 150 حمله به منافع آمریکایی‌ها، اقدامی که حتی فدراسیون روسیه هم همچین کاری در مقابل آمریکا نمی‌کنه و در عین حال واشنگتن کم و بیش با مدارا و مماشات داره برخورد می‌کنه. من فکر می‌کنم جمهوری اسلامی داره خط قرمز ترسیم می‌کنه. نظرم خط قرمزا رو داره یه ذره جاش رو جابجا می‌کنه و در طول این دهه‌ها کرده. همین حرفی که شما میزنین درسته ولی چند تا مشکلاتی روی زمین وجود داره که خب باید آمریکا بتونه براش چاره‌ای پیدا بکنه. آقای بایدن نه در آمریکا اصلا در مجموع علاقه برای یک جنگ جدید که قرار باشه تمام عیار باشه سربازای آمریکایی برن دوباره به منطقه، فعلا همچین اشتهایی وجود نداره و افکار عمومی هم نمیطلبه همچین درگیری. از طرف دیگه الان شاید بهترین شرایط رو چین و روسیه دارن به دلیل اینکه خب آمریکا و متحد اصلیش در منطقه یعنی اسرائیل درگیر یک وضعیت بسیار ناپایدار و پرتنش هستن که هر آن میتونه درگیری گسترده تری باشه. اون استراتژی دراز مدت آمریکا رو تحت شعاع قرار میده و اینکه سال انتخابات هستیم. خیلی از حرفایی که سناتورهای جمهوری خواه میزنن یا کاندیداهای جمهوری خواه میزنن خب صحبت‌های سیاسی که در عمل میدونیم در دوران خود آقای ترامپ به عین الاسد اشاره کردین، همین اتفاقا روی زمین افتاده، یکم بالاتر یا پایینتر این رویه ادامه داشته. ولی مسئله اینجاست که آمریکا اگر قرار باشه حملاتش رو شدیدتر بکنه به نیروهای نیابتی، اون نیروهای نیابتی لزوماً فرمان برداری از ایران به نظر میاد ندارن، به این معنی که اگر که منافعشون تامین بشه کار خودشون رو میکنن، اگر تامین نشه فارغ از اینکه ایران چه چیزی بگه یا نگه کار خودشون رو باز میکنن. یه همکاری بیشتر از اینکه فرمان برداری باشه، این ایده کارشناسان نظامی به نظر میاد هست. اگر این صحت داشته باشه نگرانی آمریکا اینه که با حمله به این نیروهای نیابتی و اینکه اونها دوباره بخوان به آمریکا حمله بکنن یک نوع اعتباری به اینها میده که بر خودشون ابراز وجود بکنن، کاری که در مورد حوثی‌ها عملاً اتفاق افتاده. حوثی‌ها تا قبل از اتفاقات اخیر و بعد از 7 اکتبر خیلی در عموم جایگاهی نداشتن، ولی بعد از این حملات و بعد از حمله بریتانیا و آمریکا به نظر میاد یه اعتبار بیشتری پیدا کردن، خصوصاً برای جذب نیرو و حمایت. این اون چیزی که آمریکا رو نگران میکنه و از طرف دیگه خب درگیری با ایران یا حمله به خاک ایران به طور مستقیم اولا در 40 سال گذشته سابقه نداشته که قرار باشه به طور مستقیم توی خاک ایران حمله بکنن. در خلیج فارس در زمان ریگان، زمانی که ایران تردد نفتکش‌ها رو با مشکل مواجه کرده بود، به نفتکش‌ها و پالایشگاه‌ها حمله کردن در آستانه مرز. ولی حمله به خاک ایران خودش میتونه یه جبهه‌ای باز بکنه که باز در منافع آمریکا نیست. به خاطر همین میگم یعنی شرایط استیصالی که
که فرق نمیکنه چه کسی رو شما توی کاخ سفید بخواید بذارین، راه حل خیلی ساده‌ای نداره و ایران علیرغم تمام تحریم‌ها، علیرغم تمام فشاری که روش گذاشتن، به دلیل اختلافی که بین آمریکا و روسیه و چین به وجود اومده و نمیتونن یک تصمیم واحد بگیرن مثل زمانی که شاید در دوران آقای اوباما اون دوره کوتاه گرفتن، نمیتونن عملاً الزام آور و یه تصمیم از نظر اجرایی شرایط رو اونقدر سخت بکنن برای ایران که حاضر باشه توی سیاستاش تجدید نظر بکنه. میدونیم که همین الان ایران داره تحت شدیدترین تحریم هاست ولی داره به چین نفت میفروشه. فکر میکنم همه این موارد باعث میشه که خب ایران کم کم همه این خط قرمزها رو داره جلوتر میبره و این منافع آمریکا رو در خاورمیانه قطعا تحت شعاع قرار میده. خانم پزشک، همین الان رئیس جمهوری آمریکا در حساب اکسش یا همون توییتر سابق عکسی رو منتشر کرده در کنار لوید آستین و چند تن دیگر از مقامات ارشد آمریکایی در اتاق وضعیت یا اتاق مرکز کنترل یا سیچویشن روم که تصمیمات مهم این چنینی رو معمولا رئیس جمهور در اونها میگیره و میگه که در مورد حمله به نیروهای آمریکایی در شمال شرق اردن توضیحاتی به من دادن و ما در مکان و زمان مورد نظر خودمون به اونها واکنش نشان خواهیم داد. پیشتر هم اشاره کردم، وال استریت ژورنال هم گزارشی داره در مورد گزینه‌های محتمل مورد نظر آمریکا، از جمله یکی از اونها احتمال حمله به داخل خاک ایران هست. شما برداشتتون چه هست با توجه به شناختی که از دولت آقای بایدن داریم تا اینجا؟ فکر می‌کنید کدام گزینه رو انتخاب خواهد کرد؟ من فکر میکنم البته با توجه به اینکه یه احتمال رو بذاریم آقای بایدن خصوصا با توجه به سنش و با توجه به اینکه نزدیک کارزار انتخاباتی هست، واقعا هر گزینه‌ای روی میز میتونه باشه، ولی اگر با توجه به تجربه‌ای که تو این مدت داریم بخوام من پیش بینی بکنم، فکر نمی‌کنم که گزینه داخل خاک ایران در حال حاضر گزینه‌ای باشه که آقای بایدن بخواد ازش استفاده بکنه. نه که این کار رو نمی‌کنه، ممکنه حتی در هفته‌های خیلی نزدیک همچین تنش‌ها اگر بالاتر بره از این گزینه استفاده کنه، خصوصا به دلیل انتخابات، ولی فکر می‌کنم نزدیک‌تر به انتخابات اون شاید احتمال بالاتری باشه تا در این لحظه. من فکر می‌کنم احتمالاً شدیدتر پاسخ بدن نیروهای سپاه قدس، مستشاران سپاه که در سوریه و یا عراق هستن، اونها رو هدف قرار بدن و این نیروهای نیابتی رو، ولی حتی فکر نمی‌کنم یه حمله سایبری شدید مثلا ستارتکس در زمانی که در اون اشاره قرار باشه که در این مرحله انجام بده. فکر می‌کنم فعلا سعی می‌کنن، تلاش می‌کنن که دما رو بیارن پایین، خصوصا اینکه الان در پاریس دارن تلاش می‌کنن به یه صلحی برسن بین اسرائیل و حماس و اگر اون واقعا به نتیجه برسه، یه مقدار از حرارتی که در خاورمیانه هست شاید کم بشه و بتونن یه نقطه تنفسی بذارن برای مدت. ولی اگر اون گفتگوها هم به بنبست بکشه، باز احتمال حمله مستقیم ممکنه وجود داشته باشه. ولی در حال حاضر من فکر نمی‌کنم که اراده یا خواستی آقای بایدن داشته باشه که تنش‌ها رو از این چیزی که هست بیشتر بکنه. ایران چی خانم پزشک؟ ایران به نظرتون به دنبالش هست؟ میدونم که داره با دم شیر بازی میکنه، با آتش بازی میکنه، به قول شما این خطوط قرمز رو همطور جلوتر برده. الان سه آمریکایی نظامی در یک پایگاه این کشور کشته شدن. این تصویر جلسه رئیس جمهور آمریکا هم همین الان در کنار تصویر داریم. چه فکر میکنی تهران به دنبال چی است؟ والا تهران به دنبال ماجراجوییه و من فکر میکنم که شاید فکر میکنم فرصت خوبیه برای اینکه این خط قرمزها رو جلوتر ببرن و من واقعیتش میگم حداقل در بخشی از جمهوری اسلامی حمله مستقیم آمریکا آپشن بدی نیست، گزینه بدی نیست، به دلیل اینکه اولا میتونه یه میزانی از ملیگرایی رو تقویت بکنه، فرصت فراهم میکنه برای سرکوب بیشتر از این چیزی که همین الان دارن انجام میدن، بدن اینکه شرایط نظامی و جنگی همیشه فرصت سرکوب رو بالاتر میبره و یه بخش در حاکمیت که خصوصا الان هم در قدرت هستن، من فکر نمی‌کنم خیلی براشون یه گزینه نامطلوبی باشه درگیری با آمریکا و اینکه احتمالاً این حدس رو میزنن که آمریکا حتی اگر قرار بشه حمله بکنه، قرار نیست نظامی پیاده بکنه
و همه اتفاقاتی که در عراق و سوریه افتاده یا در افغانستان افتاده رو دنبال کردن و براشون خیلی دور از ذهن نیست که بتونن یه همچین شرایطی رو مدیریت بکنن و در نهایت کماکان باقی بمونن، فارغ از اینکه از ایران چه چیزی میمونه. ممنونم از شما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن با ما و همین لحظات پیش پنتاگون هم اعلام کرد که شمار مجروحان حمله به پایگاه آمریکایی برج 22 در شمال شرق اردن از 40 نفر هم فراتر رفته. رسانه‌های عراق از حمله راکتی گروه‌های شبه نظامی وابسته به جمهوری اسلامی به پایگاه نیروهای آمریکایی موسوم به الشدادی در شمال شرق سوریه خبر دادند. هنوز از خسارات و تلفات احتمالی ناشی از این حمله اطلاعاتی در دست نیست. در همین حال ساعتی پیش از این حمله رسانه‌های سوریه از حمله هوایی ارتش اسرائیل به مرکز مستشاری جمهوری اسلامی در جنوب دمشق خبر دادند. خبرگزاری تسنیم نزدیک به سپاه پاسداران حمله به این مرکز را تایید کرده و گفته 2 غیر نظامی کشته شدند. حسین اکبری سفیر ایران در سوریه اما گفته در این حمله هیچ مرکز مستشاری جمهوری اسلامی هدف قرار نگرفته و هیچ شهروند یا مستشار ایرانی کشته نشده. با این حال تلویزیون دولتی سوریه ساعتی بعد اعلام کرد که در حمله هوایی اسرائیل شماری از مستشاران ایرانی کشته شدند. خبرگزاری فرانسه هم گفته در حمله اسرائیل به یک پایگاه متعلق به حزب الله و سپاه پاسداران 7 نفر کشته شدند. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. آقای فرهمند، به نظرتون این جبهه جدید ایران و غرب و ایران و اسرائیل خواهد بود سوریه، یا با توجه به اقداماتی که خیلی فراتر رفته از کشورهایی که معمولاً در اونها ایران اقدام می‌کرد، از جمله الان اردن، احتمال یک رویارویی در داخل ایران هم هست؟ خب ما 4 تا جبهه داریم. یکی جبهه غزه است، یکی جبهه لبنان، یکی جبهه یمن و یکی جبهه عراق. سوریه در واقع تقسیم میشه بین جبهه عراق و جبهه لبنان، چون در یک بخشش مناطق عمدتاً شرقی شمال شرقی سوریه که پایگاه آمریکایی هستند، در اونجا حملاتی به پایگاه آمریکایی میشه که عمدتاً از طریق نیروهای عراقی است و دیگری مواضعی است که در جمهوری اسلامی داره و همچنین حزب الله لبنان در غرب سوریه، در اطراف دمشق یا در شمال سوریه که اینها اسرائیل بهشون حمله میکنه و این جزء جبهه لبنان تقسیم بندی میشه. این در واقع سوریه غربش در جبهه لبنان میشه تقسیم کرد و شرقش رو در جبهه عراق. این حمله که به جنوب دمشق شده به جایی که در واقع مزرعی در چند کیلومتری سید زینب، آرامگاه حضرت زینب، که اون منطقه گویا در اون مزرعه یک پایگاهی قرار داشته به شکل غیر رسمی و الان یک تعارضی هم پیش آمده میان اطلاع رسانی ایران و سوریه که میشه تفسیرش کرد اون در واقع تعارض رو به شکلی که خب از سوریه به نظر میرسه که اساساً خیلی علاقمند به این نیستش که در این جنگ دخالتی داشته باشه. تا به حال هم سوریه دخالت مستقیمی نداشته، گرچه ضرباتی که کرده به دلیل میزبانی از نیروهای ایرانی و لبنانی است، وگرنه خود به خود سوریه هیچ نقشی در این جنگ غزه ایفا نکرده. با حماس هم، با اینکه حماس رابطش رو با ایران ترمیم کرده، ولی هنوز رابطش با سوریه ترمیم نشده. هنوز سوریه سران حماس رو راه نداده به این کشور و در نتیجه این تعارض میان خبررسانی در خصوص حملاتی که به اهداف ایرانی میشه در سوریه شاید از همین اختلافی که میان دو طرف هست نشأت بگیره. از طرفی سوریه نمیتونه شاید به دلیل تعهداتی که به ایران داره که بخواد از ایران که پایگاهاش رو خارج کنه، نیروهاش رو از سوریه خارج کنه، و از طرف دیگه هم به نظر خیلی راضی نمیرسه از اینکه ادامه حضور نظامی ایران در سوریه داره باعث میشه که شهروندان خودش یا نمیدونم فرودگاه‌های خودش هدف قرار بگیرن. این حمله‌ای که اسرائیل کرده به نزدیک دمشق رو باید به نظرم پروندهش رو جدا در نظر بگیریم نسبت به اونی که حمله‌ای که به اردن شده، پاسخی که آمریکایی‌ها دادن به نیروهای متحد با ایران در عراق. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. بریتانیا و آمریکا بسته تحریمی جدیدی برای مقابله با شبکه ترور جمهوری اسلامی در خارج از کشور در واکنش به تهدیدها علیه خبرنگاران ایران اینترنشنال معرفی کردند. این تهدیدها در گزارش اخیر شبکه ITV هم مشخص شد. گزارش شبکه ITV، بریتانیا به تهدیدها علیه ایران اینترنشنال به خصوص
در دوره پوشش اخبار اعتراضات سراسری پرداخته و نقشه قتل سیما ثابت و من رو آشکار کرده بود. تحریم‌های بریتانیا و آمریکا بر اساس اعلام وزارت خارجه بریتانیا مقاماتی از جمهوری اسلامی رو در بر میگیره که عضو واحد 840 سپاه پاسداران هستند و در توطئه قتل ما نقش داشتند. بسته تحریمی آمریکا و بریتانیا همینطور شبکه‌ای از افراد به رهبری ناجی شریفی زیندشتی، قاچاقچی ایرانی مواد مخدر که تحت دستور وزارت اطلاعات بودن رو هدف قرار داده. محمد رضا انصاری از فرماندهان نیروی قدس سپاه و محمد عبدالرزاق کنفانی از نزدیکان بشار اسد در این فهرست قرار دارند. همزمان وزارت دادگستری آمریکا اعلام کرده ناجی شریفی زیندشتی، شهروند ایرانی و 2 شهروند کانادایی به توطئه در استفاده از امکانات تجاری در آمریکا در ارتکاب یک طرح قتل در مقابل پول متهم شدند. اونها طرحی برای کشتن 2 نفر از ساکنان ایالت مریلند داشتند. یک مقام وزارت دادگستری آمریکا گفته خطاب به کسانی که در ایران توطئه برای قتل در خاک آمریکا می‌کنند و جانی‌هایی که با آنها همکاری دارند، اتهامات امروز یک پیام روشن می‌فرسته و اینکه وزارت دادگستری تا هر زمان و هر جا که لازم باشه شما رو دنبال و عدالت رو اجرا می‌کنه. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست و شهران تبری روزنامه‌نگار از لندن. ممنونم از هر دوی شما. آقای سمیعی، چقدر به نظرتون به خصوص با توجه به اینکه هم ایالات متحده و هم بریتانیا همزمان این تحریم ها رو وضع کردن نشان از یک عزم جدید داره در مقابله با تهدیدات جمهوری اسلامی در خاک این کشور؟ با درود به شما و مردم عزیز ایران، قبل از هر چیز اجازه بفرمایید که ابراز همدردی داشته باشم با خانواده 4 هم‌میهنمون که جمهوری اسلامی اونها رو اعدام کرده و در پاسخ شما بایستی عرض بکنم امریکا داره نشون میده که واقعاً عمق فاجعه رو درک کرده و میدونه که حکومت جمهوری اسلامی از هیچ روندی برای اعمال کارهای تروریستی در سراسر جهان حتی در خاک امریکا هم فروگذار نخواهد کرد و حتی درس هم نمیگیره. برای اینکه ما دیدیم چند وقت پیش بود که طرح توطئه قتل دیگری رو وزارت دادگستری امریکا اومد در موردش صحبت کرد. بعد در مورد جناب علی و خانم دکتر ثابت در ایران اینترنشنال، همه اینها داره نشون میده که جمهوری اسلامی نمیتونه این رو درک بکنه که دولت‌های بزرگ سیستم‌های اطلاعاتی و امنیتی قوی دارن و میتونن طرح‌های اونها که بسیار هم کودکانه و بی پایه برنامه ریزی شده هست رو افشا بکنن. به همین خاطر جمهوری اسلامی منتها این رو هنوز عمقش مسئله رو درک نکرده بود که امریکا میتونه مقابله بکنه و امریکا علاقمندی به مقابله کردن رو هم داره. این مسئله‌ای که الان اتفاق افتاده که این افراد معرفی شدن، اینها دیگه اصلا به صورت نوشتاری همه چیز بوده که چه مبلغی قرار پرداخت بشه، چه مبلغی در چه موقعیتی بایستی استفاده بشه. پس جمهوری اسلامی جای انکار هم دیگه نداره الان. خانم تبری، چقدر فکر کنید تحریم فی‌النفسه واقعا میتونه یک نقش پیشگیرانه یا جلوگیرانه داشته باشه در مقابل اقداماتی که جمهوری اسلامی میکنه؟ چون به گمانم الان این واحد سپاهی رو که مثلا تحریم کردن، خب سپاه پاسداران 10 شاید 100 اگر نه هزاران تحریم دیگه چه به واسطه ایالات متحده، چه اتحادیه اروپا، چه بریتانیا شاملش هست. هر چقدر بیشتر تحریم بکنن آیا واقعا میتونه در رفتار اونها تغییر ایجاد بکنه؟ بله، نکته بسیار خوبیه. من هم به نوبه خودم به خانواده های کسانی که اعدام شدن مورد قتل جمهوری اسلامی قرار گرفتن تسلیت میگم و ابراز همدردی میکنم و درود میفرستم بهشون. ببینید، همونطور که گفتم این اتفاقا موضوع بسیار مهمیه. صرف تحریم کردن هیچ نتیجه‌ای نداده تا حالا. ببین، فقط صادرات نفت ایران علیرغم تحریم‌های گسترده قبل 35% در سال 2022 افزایش پیدا کرده. وقتی تحریم میشه باید این تحریم‌ها ضامن اجرایی داشته باشه و اگر ضامن اجرایی نداره به تنهایی جمهوری اسلامی هیچ وقت نمیگذاره به اینها، برای اینکه اونها همونطور که خودتون گزارش دادین کارشون با تبهکارها، با جنایتکارها، با کسانی که در کار قاچاق مواد مخدر در سراسر دنیا دارن کار میکنن، از خاورمیانه تا آمریکای لاتین. در مکزیک اینها نماینده دارن
دارن، یعنی دستن با تبهکارا کار میکنن در ونزوئلا، همینطور در کوبا، همینطور. این تحریم ها به خودی خود فایده ای نداره. مسئله دیگه ای که باید جلوش رو بگیرن این پولشویی هاست. ما مدت های زیادیه که میگیم خیابون های لندن و تورنتو و کشورهای دیگر اروپایی پر از این بیزنس های هستش که ما نمیگیم همه بیزنس ها، همه مغازه ها یا غیره تحت نفوذ اینها هست، ولی بسیاری از اینها یک به اصطلاح نمایشی است برای اینکه در پشت اون مغازه کارهای خودشون رو انجام بدن. این الان همین شما حتما دیدین که در تلویزیون BBC یک ویدیویی پخش کردن از اینکه دارن یکی از نمایندگان سپاه پاسداران در لندن در انجمن دانشجویان لندن داشت سخنرانی میکرد و دانشجوها رو رادیکالیزه میکرد، به سمت این میبرد که باید بریم اسرائیل رو از بین ببریم و غیره. تمام این تظاهراتی که در لندن برگزار شده، بسیاری از کسانی که، من نمیگم همه، بسیاری از کسانی که در این تظاهرات شرکت میکردن از طرف جمهوری اسلامی فرستاده شدن، از طرف سپاه پاسداران فرستاده شدن. اینها رو باید جلوشون رو گرفت، باید جلوی پولشویی رو گرفت، باید جلوی دور زدن تحریم ها رو گرفت. برخیش رو نمیتونن، برخی از کارها رو، چون میگم این جمهوری اسلامی با گروه های تبهکار در حال کار کردن هستش، بعضی‌ها رو نمیتونن جلوشو بگیرن، فقط به اصطلاح نمادین اینها. ولی چرا تا حالا خود سپاه پاسداران رو تحریم نکردن؟ الان موقعی که سپاه پاسداران تحریم کنن. سپاه شاخه قدس رو تحریم کردن، چند وقت پیش بریتانیا تحریم کرد، ولی کافی نیست. سپاه قدس در خاورمیانه هستش و بعد هم از طریق سپاه قدس تمام این کسایی که الان می‌خواستن بیان شما رو بکشن و غیره، لازم نیست از سپاه پاسداران مستقیم باشن، میتونن از طریق سپاه قدس آمده باشن. به هر حال یا غیر از طریق خود سپاه پاسداران. اینه که من فکر می‌کنم این اقداماتی که میشه بسیار مهمه، بسیار خوبه. یک نشانه ای از این هست که دولت‌های بریتانیا و آمریکا میخوان که تصمیم‌های سخت‌تری بگیرن، ولی اگر این تصمیمات ضامن اجرای درستی نداشته باشه، جمهوری اسلامی به ریششون واقعا میخنده. حالا این حرف خوبی نیست که بزنم، ولی واقعیتش اینه. و بعدم میدونید جمهوری اسلامی فقط هم خودش تنها نیست. درسته که نفوذ پیدا کرده و اوامر خودش رو از عراق تا سوریه تا لبنان تا از اون طرف در یمن تحکیم کرده به وسیله خودتون میدونین، همه در ایران میدونن این گروه هایی که از زینبیون و الفاطمیون و غیره و ذالک درست کرده، اینا همه در اینجا فعال هستند. ولی مسئله اینه که این تنها اینها نیست. روسیه پوتین هم دست بزرگی در کارهای جمهوری اسلامی داره. اونها هم برای اینکه توجه رو از جنگ اوکراین معطوف بکنن به این سو و در ضمن خودشون رو میبینیم که در اوکراین حملات جدید کردن در حالی که این اتفاقا داشت میافتاد. بنابراین نقش روسیه رو هم نباید در این مسائل نادیده گرفت. آقای سمی، حالا دو تا موضوع متفاوت هستش که یکم دومی زیر سایه اولی قرار گرفته. این تحریم‌های ایالات متحده و بریتانیا علیه گروهی که قصد ترور کارکنان ایران اینترنشنال رو داشتن و همینطور گروه مربوط به آقای زیندشتی که متهم هستند به اقداماتی برای کشتن روزنامه‌نگارانی و فعالان سیاسی در ترکیه، همزمان شده با یک طرح اعلام جرم دیگری اینجا در ایالات متحده آمریکا علیه گروه دیگری که باز هم به واسطه آقای زیندشتی اونطوری که ادعا شده قصد داشتن 2 نفر رو در ایالت مریلند بکشن. در گزارشی که وزارت دادگستری آمریکا منتشر کرده گفته شده دست کم یکی از این 2 نفر از ایران آمدن و فراری بودند. یعنی به نظر میاد که احتمالاً یا مقام ارشد جمهوری اسلامی بودن یا عضو سپاه بودن یا برنامه هسته‌ای بودن، نمیدونم، اما میتونم حدس بزنم. فقط این چه تصویری به ما میده که چه اتفاقی داره اونجا میفته و اقدامات این چنینی معمولاً در خاک آمریکا خیلی نادر هست. درست میفرمایید، ولی تصویری که به ما میده این هست که جمهوری اسلامی وحشت به سزایی داره از اینی که به
لحظه سقوط خودش نزدیکتر بشه و میدونه که اگر کسانی که اطلاعات کافی در مورد عملکرد داخلی جمهوری اسلامی و عملکرد تروریستی جمهوری اسلامی در سراسر دنیا دارن و اونها به دنیای آزاد بیان و بتونن اونها رو به مقامات کشورهای دیگر برسونن، این برای جمهوری اسلامی حکم مرگ اعلام شده و به خاطر همون هم هست که سعی میکنه بخواد با اون مبارزه بکنه و این گونه اقدامات بیشتر و بیشتر هم متاسفانه خواهد شد. چرا؟ چون جمهوری اسلامی تا الان با تبعات سختی نباید روبرو میشده. تبعات سخت منظورم چیه؟ همین تحریم هایی که ما صحبتش رو میکنیم. تحریم اونقدر به حکومت جمهوری اسلامی فشاری وارد نمیکنه. جمهوری اسلامی عملیات تخریبی خودش رو از جای دیگری تغذیه میکنه، ولی جمهوری اسلامی زمانی گوشی میاد دستش که متوجه بشه بسیار دنیا داره بهش توجه میکنه و ازش گذشت نخواهد کرد. دولت مردان غربی هم تا زمانی که بخوان از راه مماشات با جمهوری اسلامی در بیان مسئله رو حل نکردن، ولی اونجایی که دیدیم مثل چند وقت پیش در مورد توطئه متاسفانه قتل شما و خانم ثابت، این مسئله رو وقتی که دولت مردان امریکا تازه متوجه شدن، بعد فهمیدن که این واقعا یک واقعیت داره و جمهوری اسلامی اینقدر دهشتناکه و برای اینکه اینها اون عمق فاجعه رو درک نکرده بودن. ولی الان من فکر میکنم برای این افرادی که جدیداً معرفی شده که یک بانو و یک آقا بودن در مریلند، من فکر میکنم که اینها ممکنه افراد گذشته خود رژیم بودن که اطلاعاتی رو جمهوری اسلامی فهمیده که در اختیار سازمان‌های اطلاعاتی و امنیتی دنیا گذاشتن و بر تبعات اون یک سری اقداماتی بر علیه جمهوری اسلامی اتفاق افتاده که از اونا واهمه داره و حالا میخواد با اون مبارزه بکنه. ممنونم از شما شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما و شهران تبری روزنامه‌نگار از لندن با ما. سازمان عفو بین‌الملل با انتشار بیانیه گفته از اعدام 4 زندانی سیاسی کرد در ایران وحشت زده شده. همزمان 7 سازمان حقوق بشری با انتشار بیانیه‌ای با محکوم کردن اعدام زندانیان سیاسی کرد از مردم کردستان خواستن فردا به اعتصاب عمومی بپیوندند. پیشتر رسانه رسمی قوه قضاییه گفته بود پژمان فاتحی، محسن مظلوم، محمد فرامرزی و وفا آذربار به اتهام همکاری با اسرائیل اعدام شدند. سازمان حقوق بشری هنگاف دقایق پیش از قول خانواده‌های این افراد گفته که مقامات امنیتی از تحویل جنازه ها به اونها خودداری کردند. در میان انتقادات نسبت به اعدام این 4 زندانی، شیرین عبادی، فعال حقوق بشر و برنده جایزه نوبل صلح، حکومت ایران رو به کشتار سریع و سیستماتیک مخالفان متهم کرده و گفته حتی طبق قوانین قضایی جمهوری اسلامی از کوچکترین معیارهای دادرسی منصفانه برخوردار نبودند. سازمان حقوق بشر ایران هم خواهان لغو سفر معاون کمیساریای حقوق بشر سازمان ملل به ایران شده. عبدالله محتدی دبیرکل حزب کموله کردستان ایران میگه اراده مردم کردستان با این اعدام حاکم نمیشه. تنها راهی که ما سراغ داریم جنبش مردمی، اعتراضهای مردمی و جنبش‌های اعتراضی بزرگ از نوعی که سال گذشته در ایران وجود داشت. دیدید چطور داشت پایه‌های رژیم رو به لرزه در می آورد. این راهشه و به همین دلیل هم ما فراخوان دادیم در همراهی و همگامی با بسیاری از احزاب و شخصیت‌ها و نهادهای مدنی و حقوق بشری در کردستان که فردا سه‌شنبه اعتصاب عمومی رو در کردستان اعلام می‌کنیم و امیدواریم و اطمینان هم داریم که مردم پاسخ درست و مناسبی خواهند داد، پاسخ مثبت خواهند داد و به نظر من تمام مردم ایران باید بدونن و مردم جهان باید بدونن که این حکومت قاتل مردم ایران، قاتل مردم کردستان و قاتل جوانان تمام کشوره. من راه دیگری به غیر از براندازی این نظام و اتحاد برای این براندازی نمیدونم. اراده مردم کردستان با این اعدام ها سست نمیشه. اراده حزب ما و مبارزان آزادی کردستان هم با این اعدام ها سست نمیشه. آوین مصطفی-زاده کنشگر حقوق بشر و سخنگوی سازمان حقوق بشری کردبا از سلیمانیه با ماست. به نظر میاد که تعداد اعدام‌ها ناگهان بسیار بالا رفته و الان فراخوانی برای اعتصاب عمومی در کردستان دادن گروه‌های مختلف. چقدر فکر می‌کنید که
ممکنه اعتصابات این چنینی، اعتراضات گسترده، سخنانی که سازمان‌های حقوق بشری دارن میگن تغییری ایجاد بکنه در رفتار حکومت؟ خب با سلام و درود خدمت شما و تسلیت خدمت این خانواده جانباختگان. اون چیزی که مشخصه اینه که جمهوری اسلامی به یک جنایت هولناک و وقیح دست داده در اعدام گروهی 4 مخالف خودش که با وجود همه احترازات و کارزارهایی که و واکنش‌هایی که ما از داخل و خارج ایران می‌دیدیم، اما در این مورد و در موارد قبلی اعدام‌های زندانیان عقیدتی و سیاسی کرد را به شدت افزایش داده. این باعث شده که به نوعی داره یک مجازات دست جمعی از کینه‌ای که از کردستان به دل گرفته داره این انتقام رو از مردم میگیره، به شعور اونا توهین میکنه، به مقاومت اونها رو مجازات میکنه. و ما می‌بینیم که کردستان به این نیاز داره که جواب این یعنی حرکت‌های وقیحانه و جنایت‌های وقیحانه رو مردم کردستان جواب بدن. به همین دلیل یعنی فراخوان این احتسابات لازم دیده شد، چرا که مردم هم به شدت خشمگین هستند و اینکه اگر یعنی پاسخی به جمهوری اسلامی داده نشه، قربانیان بیشتری یعنی خواهد گرفت. جمهوری اسلامی افراد بیشتری رو در صف اعدام داره در کردستان و به شدت اونا رو تهدید میکنه که اعدام خواهد کرد. به همین دلیل جواب باید از کردستان داده بشه. باید در این مرحله که جمهوری اسلامی این اعدام ها رو وقیحانه انجام داد، در کنار خانواده این جان باختگان و دادخواهی اونها باشیم. ما میبینیم که این جان باختگان در 15 دقیقه فرصتی که هر کدوم بعد از 19 ماه ناپدیدسازی کامل قهری داشتن، تنها خواستشون این بوده که راه اونها و راه همسنگرانشون ادامه بدن و مقاومت کنن و این مقاومت الان در یعنی به عنوان یک چرخه داره در بین خانواده های این جانباختگان و دادخواهان میچرخه و باید به جامعه راه پیدا کنه. ما همسران این زندانیان سیاسی اعدام شده را میبینیم که خواهان احتساباً توسط مردم کردستان. بیان همسر پژمان رو می‌بینیم که با یعنی اون موهای بریده از پسر 5 ساله از صبا به دست گرفته که در طول مدتی که پدرش در ناپدیدسازی قهری بود اونا رو بلند کرده بود تا وقتی میاد بیرون اونها رو کوتاه کنه و الان کوتاه کرده، پیشکش به مقاومت کردستان کرده و نیاز داره، چون جمهوری اسلامی داره به یک مجازات دست جمعی در کردستان دست میزنه و باید همین مردم هم جواب یعنی این خواسته خانواده های جانباختگان و آخرین سخنان این زندانیان سیاسی بوده که مردم کردستان با اونا همراهی کنند. به نظر میاد که بسیاری در سراسر ایران و البته در کردستان به طور خاص متاثر شدن از این اعدام ها. با توجه به این دعوت به اعتصابی هم که شده، چقدر فکر میکنید که این اعدام ها ممکنه جرقه یک اعتراضات گسترده‌ای رو بزنه در کردستان؟ خب بله، واکنش‌ها بسیار گسترده بوده، تنها در سطح کردستان نبوده، در سطح نهادهای بین المللی ما یعنی واکنش‌های خیلی شدیدی رو می‌بینیم. در سطح یعنی از زندانیان سیاسی داخل زندان، زنان زندانی و شخصیت‌های مهم داریم این واکنش‌ها رو می‌بینیم و از طرف دیگه مردم یعنی به شدت آزرده و خشمگین هستند. من فکر میکنم احتسابات موفقیت آمیز بود، اما برای احترازات این که مردم اون مسیر رو مردم انتخاب میکنن که چه جوری یعنی به احترازات بیانجامه این احتسابات، چون ما باید توجه کنیم که جمهوری اسلامی به شدت داره جامعه کردستان رو سرکوب میکنه. ما همین مدت شاهد اختلال اینترنت و جولان نیروهای امنیتی بودیم، از دادن جنازه ها به خانواده ها خودداری شده تا اتفاقی صورت نگیره. یعنی خانواده ها به شدت تحت فشار قرار دارن، حتی این همسران خانواده ها نمیتونن با خانواده هاشون در داخل ایران تماس بگیرن چون فشارهای امنیتی به شدت بالاست. اینو مردم رقم میزنن، ولی خب فکر میکنم احتساب مردم یعنی احتساب خواهند کرد. ممنونم از شما آوین مصطفی زاده، کنشگر حقوق بشر و سخنگوی سازمان حقوق بشری کردپا از سلیمانی عراق.
رئیس بنیاد شهید و ایثارگران گفته این بنیاد برای برطرف کردن نیازهای پزشکی بیماران گاهی به صورت چمدانی دارو وارد میکنه که این روش صحیحی نیست. سید امیرحسین قاضیزاده هاشمی گفته عمده مشکل خانواده‌های ایثارگران و جانبازان کمبود داروه. به گفته این مسئول موضوع اصلی در حال حاضر تامین مالی نیست، بلکه مسئله اصلی فعلی در این زمینه کمبود داروها در بازاره. او با اشاره به اینکه بنیاد شهید مجوز واردات دارو نداره تاکید کرده داروها باید در بازار باشند تا این بنیاد اونها رو در اختیار جانبازان و ایثارگران قرار بده. سمانه قدرخان روزنامه‌نگار عضو تحریریه ایران وایر از تورنتو با ماست. خانم قدرخان، یک چیزی که بارها، حالا راست و دروغش دیگه با خودشون، ولی بارها مقامات مختلف غربی و آمریکایی و نهادهای وابسته به سازمان ملل گفتند و میگن این هستش که دارو و تجهیزات پزشکی از وضعیت تحریم ها مستثنا هستند. چطور هستش که علیرغم این استثناء همچنان تهیه دارو برای ایران یک مشکل بزرگه؟ درسته. درود بر شما و مخاطبین محترمتون. ببینید، همونطور که شما خودتون اشاره کردین، بحران دارویی همیشه در ایران بوده. در تمام این سالها به درستی هم اشاره کردین، برای اینکه جمهوری اسلامی سعی کرده از مسئله دارو همیشه به عنوان یک اهرم فشار بر سر ملت استفاده بکنه. همیشه دست دولت در این سالها در جیب مردم بوده تا بتونه اقتصاد دارو رو بچرخونه، در حالی که وظیفه ذاتی دولته که این نیاز اولیه رو پوشش بده. خیلی وقتا مجبور شده دارویی به کیفیت از هند وارد بکنه و همه اینا بیشتر نشون میده که بازی روانی با مردمه. شرایط اقتصادی داخل ایران میتونه نشون بده. بیایم ببینیم مجلس چه خبره. بودجه مصوب حوزه دارو در مجلس برای سال 1402 روی 69,000 میلیارد تومان به تصویب رسید، یعنی کمتر از 70,000 میلیارد تومان، در حالی که درخواست سازمان غذا و دارو 105,000 میلیارد تومان بوده. همون موقع نایب رئیس عضو مقام اتحادیه وارد کنندگان دارو گفتش که این بودجه فقط حدود 35% نیاز کشور رو نهایتاً میتونه جواب بده. تا 5 ماه میتونیم این وضعیت رو تحمل بکنیم، بعدش بعد کاسه چکونم دستمون بگیریم. الان ماه 11 هستیم و این شرایط رو میبینیم. اما در مورد این بحثی که شما مطرح کردید در خصوص بحث دارو، همیشه این مسئله بوده که آیا واقعا دارو در ایران یک مسئله امنیتی به این معنی که در دست نهادهای امنیتی که به عنوان یک اهرم فشار بر مردم وارد میشه. باید برگردیم به گزارش مرکز پژوهش‌ها که به تازگی یک در واقع منتشر کرد، یک نموداری داد از اینکه سهم هر کدوم از بخش‌های مختلف در کنترل و مدیریت بازار فروش ریالی دارو رو نشون میداد. من اینجا یادداشت کردم که در واقع ارقام رو درست بگم، 55 شرکت دارویی 83% کل نیاز دارویی کشور رو باید برطرف کنه بر اساس گزارش مرکز پژوهش‌ها، که بین اینها 17% رو سازمان تامین اجتماعی داره که خودش یک در واقع بخش دولتی بزرگه. ستاد اجرایی فرمان امام 7% داره، بانک ملی 5% و بخش در این میزان در این در واقع بین این شرکت‌ها آستان قدس و مؤسسه جامع الصادق رو هم باید ببینیم که یه چیزی حدود در واقع بیشتر از نیمی از این در واقع بخش سیستم دارویی کشور رو در اختیار داره. باقی اون بخش دارو رو که بخش خصوصی تامین میکنه در اختیار چند تا هلدینگ خصوصیه که کسی از اون هلدینگ‌های خصوصی اطلاعی نداره، که خب این میتونه دست در واقع افراد حکومتی، افراد وابسته به حکومت از جمله سپاه باشه، به این دلیل که ما میدونیم که چرخه دارو چرخه نیستش که مردم عادی یا افراد عادی بتونن اون رو وارد کشور بکنن. اما در سالهای گذشته دولت انواع بازی‌ها رو در زمینه دارو با مردم انجام داده. داروی بیماران خاص همیشه در واقع یعنی بیماران خاص همیشه برای تامین دارو در مضیقه بودن، مثلا بیماران MS. کودکان پروانه‌ای، چه راه دور بریم، همیشه ما مشکل کودکان پروانه‌ای رو داشتیم به خاطر پانسمان‌هایی که مورد نیازشونه. هر بار که نهادهای حقوق بشر مثلا مثل صلیب سرخ یا مثلا یونیسف اومدن وارد شدن که بتونن این مقدار دارو، یعنی در واقع پانسمان‌های مخصوص بیماران پروانه‌ای، کودکان پروانه‌ای رو وارد بکنن، باز هم در واقع ما می‌بینیم که دست سازمان غذا و دارو این وسط بوده. یعنی این بسته‌های داروها رو دادن، پانسمان‌ها رو به اونها رسوندن، ولی اونها به دست بیماران پروانه‌ای نرسوندن. همیشه هم در این سالها بوده. برگردیم به اینکه چقدر مردم اومدن جلوی داروخانه‌های دولتی مثل 13 آبان یا امثال هم اعتراض کردن، تجمع کردن، ولی در نهایت صداشون به جای نرسید. کارهای نمایشی دولت انجام داده. تمام اینها نشون میده که هیچ در واقع تلاشی برای این نیست که
دولت و حکومت که وظیفه اصلیش اینه که بتونه تامین دارو در کشور انجام بده نداره که بخواد این کار رو انجام بده. هر زمانی هم که اومدن ارز رو برای دارو در واقع باید در نظر می‌گرفتن، اومدن اون ارز رو به جای اینکه به شرکت‌های دارو بدن که مشکلات بسیار زیادی دارن، اگه بخوایم در موردشون صحبت بکنیم، از بسته‌بندی در واقع بدهی دولت به شرکت‌های بسته‌بندی دارو، بدهی دولت به داروخانه‌ها در عنوان طرح دارویار، بدهی دولت برای شرکت‌هایی که بخوان حتی مواد اولیه تولید دارو رو وارد بکنن، همه اینها رو داشته، ولی در کنار اون میان ارزی رو که باید به دارو بدن برای واردات مثلا پارچه چادری اختصاص میدن. ممنونم از شما. سمانه قدرخان، روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران وایر از تورنتو. نیویورک تایمز از جزئیات تازه نقش کارمندان سازمان ملل در حملات 7 اکتبر به اسرائیل پرده برداشته. شواهدی که دولت اسرائیل در اختیار واشنگتن قرار داده، چگونگی همکاری کارمندان آژانس امدادرسانی سازمان ملل به آوارگان فلسطینی رو در جریان حمله حماس به اسرائیل نشون میده. بر اساس این شواهد، یکی از کارکنان سازمان ملل متهم به رو بودن یک زن اسرائیلی دیگری مهمات توزیع کرده و کارمند دیگر این آژانس در قتل عام در کیبوتسی که در اون 97 نفر کشته شدن دست داشته. اتهاماتی که در 3 روز گذشته باعث شده که چند کشور از جمله ایالات متحده کمک‌هاشون رو به این آژانس سازمان ملل به حالت تعلیق در بیارن. دبیرکل سازمان ملل اما از کشورهایی که پرداخت کمک‌هاشون رو به حالت تعلیق در آوردند خواسته که در این باره تجدید نظر کنند. کمیسیون به روشنی اعلام کرده در حال حاضر هیچ بودجه‌ای برای نهاد کمک رسانی به فلسطین در نظر گرفته نشده. اولا از سازمان ملل می‌خوایم تحقیقات خودش رو انجام بده و ثانیاً ازشون می‌خوایم موافقت کنن که تحقیقاتی هم توسط کارشناسان مستقل انجام بشه. ما یکی از حامیان اصلی این نهادیم و معتقدیم کمک‌های بشردوستانه در نوار غزه باید ادامه پیدا کنه. ولی اول نیاز داریم ابعاد این مسئله روشن بشه. بنابراین هم باید بررسی دقیقی انجام بشه و بعد در صورت لزوم کمک‌ها ادامه پیدا کنه. همکارم مریم رحمتی از استودیوی ما در نیویورک با ماست. مریم، هفته پیشم به خلاصه بهش پرداختیم. رسوایی بزرگی است برای سازمان ملل. طبیعتاً چه میگن مقامات این سازمان؟ وضعیت پیچیده‌ایه. در پرونده‌ای که اسرائیل روز جمعه به مقامات آمریکایی ارائه کرده، اسامی و مشاغل کارگران این آژانس سازمان ملل و اتهاماتی که علیه این کارمندان وجود داره رو ارائه کرده و از همه مهمتر این که چطور اسرائیل این افراد رو شناسایی کرده. دستگاه اطلاعاتی اسرائیل 6 نفر از این افراد رو در داخل اسرائیل در 7 اکتبر بر اساس تحرکات و تلفن‌هاشون شناسایی کرده و عده دیگر رو هم در عین برقراری تماس‌های تلفنی که در داخل غزه تحت نظر قرار گرفته بودند و در مورد نقش خودشون در واقع داشتن در زمان حملات اکتبر رو با هم صحبت می‌کردند تحت نظر قرار داده و شناسایی کرده و 3 نفر دیگر رو هم در 7 اکتبر مورد نظر قرار داده بوده و پیام‌هایی دریافت کرده بودند در همون روز 7 اکتبر که به اونا دستور میداده که به مراکز گزارش بدن و یکی از این کارمندان هم پیامی دریافت کرده بوده که بهش گفته بودن نارنجک ها و راکت هایی که در خونه خودش ذخیره کرده رو بیاره. اسرائیل در کل 10 نفر از این کارمندان رو اعضای حماس و یکی دیگر رو هم عضو جهاد اسلامی معرفی کرده. گفته میشه فرداد که 7 نفر از متهمان به عنوان معلم در مدارس آژانس سازمان ملل برای پناهندگان فلسطینی کار میکردن، 2 نفر دیگه در سمت دیگه‌ای که در این مدارس مشغول بودن و 3 نفر هم به عنوان منشی، مددکار اجتماعی و مدیر انبار با آنروا کار می‌کردند. مفصل ترین اتهامات اما مربوط میشه به مشاور مدرسه‌ای که در خان یونس در جنوب غزه کار می‌کرده که متهم به همکاری با پسرش برای رو بودن یک زن اسرائیلی هستش و دیگری هم مربوط میشه به مددکار اجتماعی که در مرکز غزه کمک کرده برای آوردن جسد یک سرباز اسرائیلی که کشته شده بوده و اون رو منتقل داده به غزه و همچنین توزیع مهمات و هماهنگی خودروها رو هم در روز حمله داشته انجام میداده. اگرچه هنوز آمریکا ادعاهای اسرائیل رو تایید نکرده، اما 2 مقامی که هنوز نخواستن نامشون فاش بشه گفتن که به نیویورک تایمز در واقع گفتن که مقامات آمریکایی میگن این مدارک به قدری کافی بوده که باعث تعلیق کمک ها بشه. تو هم اشاره کردی فرداد که تا حالا چند
چندین کشور از جمله کانادا، آمریکا، بریتانیا، ژاپن و چندین کشور دیگه به خاطر این اتهامات به کارمندان سازمان ملل کمک‌های خودشون رو به حالت تعلیق آوردن به این آژانس. برای این آژانس سازمان ملل حالا بعضی از کشورهای دیگه اعلام کردند که کمک‌هاشون رو ادامه خواهند داد، اما این کمک‌ها فرداد کافی نخواهند بود. خیلی از کشورها و سیاستمداران حتی اینجا در آمریکا از جمله نمایندگان کنگره از دولت بایدن انتقاد می‌کنند به خاطر قطع این کمک‌ها. نباید فراموش کرد که در حال حاضر آژانس دیگه‌ای که بتونه در قسمت کمک رسانی به مردم غزه کمک کنه وجود نداره و آن رو اعلام کرده که در صورت ادامه قطع کمک‌ها از ماه آینده، یعنی در 3 روز آینده دیگر قادر به فعالیت و کمک به مردم غزه نخواهد بود، در حالی که میدونیم فرداد 2 میلیون نفر زندگیشون به همین کمک‌ها بستگی داره و کار آنروا رو بیشتر از هر زمان دیگری مهم میکنه. باید بگم که آنروا از سال 1949 واسه کمک به خانواده‌های فلسطینی که در جریان جنگ‌های پیرامون تشکیل دولت فلسطین، دولت اسرائیل در واقع فرار کرده بودند و مجبور به ترک خونه هاشون شده بودند ایجاد شد و از اون زمان تا حالا فعالیت میکنه و داره به بیش از 5 میلیون پناهنده فلسطینی پراکنده در خاورمیانه کمک میرسونه و حالا این وضعیت ایجاد شده در واقع جامعه جهانی و کشورها رو بر سر یک دوراهی قرار میده. از یک طرف کشورها میگن چطور میشه به آژانسی اعتماد کرد که کارمندانش با یک گروهی که گروه تروریستی خونده میشه از سوی کشورها کمک کردن و از یک طرف مردم در غزه به کمک‌های بشری نیاز دارن و مقام‌های سازمان ملل میگن که حداقل تا زمانی که خود آنروا و سازمان ملل تحقیقات خودشون رو کمک نکردن این کمک‌ها ادامه پیدا بکنه. همونطور که شنیدید دبیر کل سازمان ملل از کشورها خواست که صرف نظر بکنن از تصمیمشون که این کمک ها قطع بشه. به هر حال مردم اونجا نیاز به کمک دارن، با اینکه کمک های سازمان ملل به نوار غزه همین الانش هم فرداد کافی نیستند، باز هم به تعداد زیادی از مردم که در حال حاضر نیاز به این کمک ها دارن کمک میکنه. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که کشورها در این مورد نظر خودشون رو تغییر خواهند داد یا نه. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از استودیوی ما در نیویورک. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از همینجا در واشنگتن دی سی، محل نشست آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا با دبیر کل ناتو ینس استولنبرگ به پایان میبریم که قراره تا لحظات دیگه این جلسه شروع بشه.